چنده کوچولو؟ زمان کیلویی 30 تومن. کوچولوه؟ درده 20 تومن میگیره. یک ماه پشت سر هم. این نظرات دنبال بین دو چیزم بدادم. بدتر از مایوسه. یکی برازیل. انسان یک بمونی داداش. اونش بعد کم زیتون هستن. آره زیتون خیلی کم قیمتش هم پیدا کنه. این بر مامان. گرم اضافه واسه خوده. اینم 250 گرم اضافه واسه. الو
خیشتری به دستر باز می‌خوای آقا بالا میره بالا خانم دست بابا رو یه بند کامل ها همونه عکسه اچین چقدر؟ میلیون اون دقیقه اون رو برو قانون یک دانه دمیز رنگه من ما یه برنامه‌ریزی دارم بالاخره خب امامزاده انشالله
سریع بیا سریع باید اینجا رو اون هتل آپارتمانه تو لدیپونت که خب اینجا خیلی ارزونه با پلاک ماشین غذای ایرانی کبابانه بفرمایید.